روزی ما دوباره کبوترهایمان را پیدا خواهیم کرد و مهربانی دست زیبایی را خواهد گرفت. روزی که معنای هر سخن دوست داشتن است. روزی که کمترین سرود بوسه است و هر انسان برای هر انسان برادری است. بهش میگن افشاگری. بیا بهت بگم چه خبره. امیدوارم لپ مطلب رو رسونده باشم. سینمای ایران چه خبره؟ سلام، من نیوشا هستم، یک بازیگر مهاجر. به کانال من خوش اومدید. امروز میخوام درباره زمانی که تو ایران کار بازیگری میکردم براتون تعریف کنم. چی تعریف کنم؟ از کجا شروع کنم؟ از اینجا شروع میکنم که یه روز سر یه سریال بودیم و یه سکانسی رو میخواستن فیلم برداری کنن. توی اون سکانس همه مثلا بازیگرای اون سریال یه اتفاق افتاده بود و اون سکانسی که میخواستن بگیرن جشن بود. یعنی ما هممون توی یه سالن دور هم نشسته بودیم و مثلا روی میز میوه و شیرینی گذاشته بودن و هر کس خب به نوبت صحبت میکردن و دیالوگ هر کس رو میگرفتن. بعد من از میوه و شیرینیایی که بود تو ذهنم اینجوری بود که خیلی خب من یه دونه از این میوه ها بر میدارم، موقعی که دارم دیالوگم رو میگم اینو شروع میکنم به پوست کندن و هم اینو پوست میکنم هم دیالوگم رو میگم. بین این میوه ها من خیار رو انتخاب کردم چون پوستش خیلی راحت تر کنده میشه و خب خوش دستره. نظر من این بوده دیگه. رفتم خیار برداشتم تا اوکی من دیالوگم میگم، خیار پوست کردم. یهو به من گفتن که خیار مگه میشه؟ نه اصلا. گفتم چرا؟ گفتن که باید یه میوه دیگه ای رو انتخاب کنی. گفتم خب چرا یه میوه دیگه رو انتخاب کنم؟ مگه میوه با میوه فرق میکنه آخه؟ خب خیار، این سیب، این پرتقال چه فرقی میکنه من پوست کدومو الان بکنم؟ خب بعد گفتن که نه، سازمان یعنی صدا و سیما خیار رو، پوست کندن خیار رو ممنوع کرده، یعنی جز ممیزی ها و سانسورها حساب میشه. من اینجوری بودم که مگه میشه؟ چرا باید خیار جز سانسورها باشه؟ چرا باید خیار ما نتونیم توی یه فیلم پوست بکنیم؟ مگه آخه من اصلا در باورم نمی گنجید که اون نفری که اونجا میشینه و این سانسورها رو تعیین میکنه چقدر میتونه ذهن بیمار و مریضی داشته باشه که خیار پوست کندن و جز ممیزی و سانسورها بذاره. میدونین چی میگم؟ آقا تو انقدر بیماری که با یه خیار پوست کندن تحریک میشی، بعد اومدی این خیار پوست کندن رو برای یک ملت ممنوع کردی تو فیلم ببینن؟ مگه همه مثل تو هن آخه؟ اصلا یه چیزی که در باور آدم این قضیه نمی گنجه. یعنی ما مشابه این خیلی زیاد داریم. حالا الان این یه نمونهش بود که من برای شما مثال زدم. در حقیقت این یه نمونه از سانسورایی بود که باید براتون تعریف میکردم، چون اصلا خیلی عجیبه که آدم بخواد مثلا درباره خیار یا مثلا سیب بگه آقا سیب سانسور، خیار سانسور نیست. یکی از مواردی بود که براتون صلاح دیدم تعریف کنم چون خودم ازش خیلی تعجب کرده بودم. بعد این که ما وقتی که مثلا میرفتیم سریال و اینا کار کنیم، مخصوصا سریالایی که مربوط به تلویزیون میشد، می اومدن موهای ما رو از زیر کلن مثلا جمع میکردن، با سنجاقای خیلی سفت اینا رو میبستن، یا اگه یه جاهایی مثلا یه تارمود بیرون میومد سنجاق اونو نمیگرفت، با چسب و تافت و هر چی که گیرشون میومد اینا رو جمع میکردن و یه مقنعه هایی بود به اسم مقنعه حجاب و یه کلاهای دیگه هم بود که به اسم کلاه حجاب استفاده میکردن. شاید جفتش هم یکی بود ولی میومد و از اینجا صورت و گردی صورت رو فقط بیرون میذاشت، بعد این ناحیه رو کامل میگرفت، اینجا رو هم تا اینجا میپوشوند.
از اینا برای ما استفاده میکردن و اگر از اونا یه تار مو هم بیرون میومد با هر چیز ممکنی که بود یه کاری میکردن که اون موه بیرون نیاد، چون اونجا تو مهم نبودی، اونجا اون صحنه مهم بود که به ممیزی نخوره، اون صحنه مهم بود که به سانسور نخوره. میدونی چی میگم؟ اونجا به تو ارزشی نمیذاشتن، اونجا ارزش بیشتره رو اون پلان داشت، اون صحنه داشت که کسای دیگه که دارن با تو بازی میکنن به خاطر تار موی تو مجبور نشن دوبار دیگه کات بدن و دوباره اینو اجرا کنین. میدونین چی میگم؟ به خاطر همین با بیرحمی تمام موهاتون رو جمع میکردن و جالبیش اینه که طراح لباس خودش اونجا حضور پیدا نمیکرد. معمولا خب این کار رو میسپردن به دستیاراشون و خیلی از دستیارای تازه کار بودن. بعد میومدن حتی با چسبای دو طرفه این لبه روسری رو مثلا میچسبوندن به اینجا. من بارها برام این اتفاق پیش اومد به خاطر اینکه روسری لبش از اینجا هی میرفت عقب موقعی که مثلا بازی میکردی و اینا، این ناحیه دیده میشد، با چسب دو طرفه به این ناحیه از صورتم روسری رو چسبوندن. بعد که مثلا پلان تموم شد اونو خواستیم جدا کنیم، همه موهای این ناحیه من کنده شد. یعنی اونجا تو مهم نیستی، اونجا اون صحنه مهمه. تو اگه موهات بریزه، کچلم بشی، موهات کندم بشه، کسی پاسخگو نیست و تو حق اعتراضی نداری، چون تو باید حجاب اسلامی رو داشته باشی. ولی حجاب اسلامی که یه تار موی تو هم نباید دیده بشه به هر قیمتی. من یادمه که یه پلانی بازی داشتم که روسریم هی این سمتش، دقیقا یادمه چون اینجا من همیشه پیرسینگ دارم، الان در آوردم، هی روسریه میرفت کنار، این ناحیه من دیده میشد. چند بار مجبور شدن این پلان رو تکرار کنن و در نهایت با چسب دو طرفه اینجا رو چسبوندن به اینجا. و حالا شما فکر کنید این قضیه تو بازی کردن یک بازیگر چقدر تأثیر گذاره. یعنی تو نمیتونی سرتو اینجوری تکون بدی چون این چسب دو طرفه کنده میشه، تو نمیتونی سرتو از یه حد بیشتر اینور اونور کنی چون همش باید نگران این باشی که الان یه تار موی من میاد بیرون، الان اینجوری میشه، الان مجبورن دوباره تکرار کنن. بنابراین در بازی بازیگر، در اکت بازیگر خیلی تأثیر گذاره و خیلی اتفاق بدیه. اون لحظه حس خیلی بدی به یه بازیگر میده. به این ایمان دارم که بازیگرای ما در سخت‌ترین شرایط دارن کار میکنن. میدونین این خیلی سخته برای یه بازیگر که موقعی که میخواد دیالوگ بگه همه ذهنش به این باشه که الان لباسم به هم نخوره، الان روسریم به هم نخوره، الان اینوری رو نگاه نکنم، الان اگه بچرخم اینوری گردنم دیده میشه، الان اگه اینوری بچرخم تار موم میاد بیرون. این واقعا سخته. این سخت‌ترین اتفاقی که یه بازیگر خودش باید مواظب سر و صورت خودش باشه. بعد لباسایی که به ما میدادن چی بود؟ لباسایی که به ما میدادن مثلا 2 سایز از خودت بزرگتر، سایز اینقدی گشاد بهت میدادن، تو تنت زار میزد و همونم هی میگفتن اینجاشو اینجوری کن، اینجای پات دیده نشه، پاتو رو پات ننداز، نمیدونم این زانود دیده نشه، این اتفاق نیفته. یعنی این ماجراها رو هم داشتیم در رابطه با لباس ها. و با وجود این که لباسای گشاد میدادن به ما میپوشیدیم، همچنان خیلی صحنه ها دوباره به ممیزی میخورد، به سانسور میخورد و خیلی جالب بود. میگفتن که خانوما نباید برآمدگی مثلا سینه‌شون و اینا دیده بشه. خب چرا؟ اون یه زنه، تو میدونی که اون یه زنه داره بازی میکنه، وجود زن این برآمدگی رو داره. مگه فقط اون بازیگره، اونی که داره بازی میکنه این برآمدگی رو داره؟ مثلا نمیفهمم این قضیه رو. یارو مثلا با چه ذهنیتی داره میگه که برآمدگی سینه زن رو ما نبینیم؟ بابا یارو زنه، چطوری تو میخوای برآمدگی سینه‌شو نبینی؟ اوکی، تو اومدی یه لباس گشاد تنش کردی که اینو نبینی، بعد دوباره میری اونجا تو بازبینی اینو نگاه میکنی و با سانسور میکنی. تو چقدر ذهنت مریضه؟ آیا تو خونوادت خواهر، مادر، دختر مگه نداری؟ مگه نمیبینی که زن خب سینه داره؟ بعد تو چرا باید از دخترای مردم، زنای مردم که فیلم و سریال دارن بازی میکنن و بازیگرن وقتی نگاه میکنی چرا باید تحریک بشی؟
ذهن تو کجا کار میکنه که از دیدن اینا تحریک میشی و اونو برای همه قدغن میکنی. میرسیم به بحث میکاپ. تو بحث میکاپ کردن هم همین داستانا رو داریم، یعنی زشترین حالت ممکن تلویزیون پسنده. یعنی تو یه دختر حتی زیبا رو بفرست بره اتاق گیریم برای تلویزیون، یه دختر زشت تحویل میگیری. حالا زشت که میگیم، واقعا بازیگرای ما زیبا هستن که با حجاب اسلامی، حجابی که تو تلویزیون داره رعایت میشه، اینقدر زیبان. واقعا من به زیبایی شما همه ایمان دارم. اینکه اگه یه ذره آرایش مثلا بازیگر زیاد بوده باشه، میان رنگ سریال رو دستکاری میکنن، میان رنگش رو زیاد میکنن، مثلا سیاهیاش بیشتر میشه، بعد اون آرایش کمتر دیده میشه. این ماجراها رو هم در واقع داریم دیگه. حالا من که شخصا دیگه بیشتر از این نتونستم این محدودیت رو تحمل کنم و ترجیح دادم بزنم بیرون و خود واقعیم باشم. در واقع سانسور ایران، ممیزی‌ها هیچ چارچوب خاصی نداره، یعنی فقط به اون شخصی بستگی داره که اونجا نشسته و الان داره سریال رو بازبینی میکنه، فیلم رو بازبینی میکنه. اون لحظه تو ذهن مریض اون هر چیزی که بگذره همون اجرا میشه. یعنی اگه اون آدم اون موقع مودش این باشه که من با این عکس این دختر، با فیلم این دختر که دارم میبینم هیچشم معلوم نی، حجاب کاملم داره، هیچ برجستگی هم ازش ما نمیبینیم، تحریک شدم، پس این بقیه هم تحریک میشن. اگه من با دیدن خیار تحریک میشم، پس بقیه هم تحریک میشن. بنابراین اینو من سانسور و ممیزی اعلام کنن. این تاثیر بدی روی مردم میذاره، حتما باید این حذف بشه. یعنی این ما همه زندگیمون بند یه آدمیه که اونجا نشسته، یعنی یه نفر مریض گذاشتن برای ما تصمیم بگیره. حالا این آدما کیان؟ این آدما کیان؟ من بهتون میگم. من یه خاطره‌ای تعریف میکنم براتون از یه سریالی که رفتم قرارداد بستم و نشد. چرا نشد؟ به خاطر اینکه یه تهیه کننده مریضی داشت این سریال و قضیه اصلا از اینجا شروع شد که تهیه کننده به من مسیج زد که آره ما سریال جدید، یعنی تو سریال قبلیش هم خیلی تلاش داشت که با من کار کنه و حالا نشد و اینا، سریال بعدیش این بود که خیلی دوست دارم که باهات کار کنم و بیا دفترمون و سریال جدید شروع کردیم، بیا که به کارگردان معرفیت کنم و صحبت کنیم و اینا. اوکی، فلان روز، فلان تاریخ، فلان ساعت. سلام علیکم، من اومدم. بله، کارگردان منو میشناخت، کار ازم دیده بود و در واقع کاملا اوکی بود و کارگردان بسیار بسیار انسان شریف و دوست داشتنی بود و خیلی من براشون ارزش قائلم. و کارگردان اوکی داد و ما قراردادمون رو بستیم با هم دیگه. گفت خیلی خوب، بریم تو اتاق من بشینیم در مورد نحوه پرداخت پول با هم صحبت کنیم و اینا. اوکی، بریم بشینیم. رفتیم نشستیم اونجا. یهو دیدم که به من میگه خب کی بریم با هم مسافرت؟ من اینجوری بودم کدوم مسافرت؟ نه، کی با هم بریم مسافرت؟ گفتم حالا شما، منم دیگه چی بگم دیگه، گفتم حالا ما کار رو پیش ببریم ایشالله، ببینیم چی میشه دیگه. به مرد گنده، به پیرمرد من فش بدم؟ چی بگم؟ یارو پیر بود. بعد گفتش که نه دیگه نمیشه، اول بگو کی بریم مسافرت، کجا بریم. گفتم واقعا من نمیدونم چی بگم. بعد یهو همینجوری از میز روبرویی که بود، من اینور مثلا رو صندلی نشستم، از اونجا راه افتاد اومد اینور من، خم شد اینجوری کرد حالا یه بوس بده. گفتم برو بابا اینو گفتم. از اتاقش اومدم بیرون. خب از اتاقش اومدم بیرون و رفتم. گفتم آقا قید این کارو من میزنم، من به تو بوس نمیدم، برو پی کارت. بعد حالا وقتی که دیگه از اتاقش اومدم بیرون، دیگه کلا از دفتر زدم بیرون دیگه. میدونستم که این کار نشدنیه و این آدم یه جوری این کارو کنسل خواهد کرد دیگه قاعدتا، چون برای این هدف در واقع این نقشو به من داده بود. رفتم خونه، 2 ساعت نشد که یه دستیاری که اصلا من ندیده بودم
به من زنگ زد و گفتش که آره کارگردان شما رو مثلا اوکی نداد و اینا، در صورتی که من میدونستم که کارگردان رو من اوکیه. دیگه من فهمیدم قضیه از کجا آب میخوره، گفتم اوکی خیلی ممنون از تماستون، متشکرم، خدا نگهدار. یعنی میخوام بگم که حالا من نمیخوام اینجا بگم آقا این که میگن سینما فاسده درسته. میدونین چرا؟ چون این قضیه در تمام شغلا وجود داره، نه فقط سینما. یعنی شما از مثلا برو توی دونه کارخونه همچین موردی میبینی، از بالا دستی مثلا به پایین تره تو سینما میبینی. من نمیگم که سینما فاسده فلانه، اتفاقایی که برای خودم افتاده دارم براتون تعریف میکنم. یعنی توی شرکت هم ممکنه همچین اتفاقی بیفته، به این معنی نیست که چون سینماست این اتفاق داره میفته، نه. اینو تعریف کردم بهتون بگم که در واقع این آدمایی که میشینن اون بالا، این آدم چطور آدمیه. در واقع نمیان الکی تو رو تهیه کننده کنن، تو یه چیزی، یه شباهتی به اونا داشتی دیگه که شدی تهیه کننده. یا مثلا اون آدمی که نشسته میگه خیار ممنوعه یه شباهتی باز اون به بالا دستیش داشته دیگه که نشوندنش اونجا. میخوام بگم همشون زنجیروار به همدیگه متصلن و یک کثافتی خاصی در وجودشونه. اینا همونن که در واقع اوشینو که یه بدکاره بوده با دوبله اومدن یه نجیب زاده معرفیش کردن به ما، یه انسان در واقع نجیب و نماد نجابت، یه انسان سخت کوش که البته طبق تحقیقات گوگلی من گویا ترانه علی دوستی گفته که من یه سال پیش که رفتم ژاپن ازشون سوال کردم و گفتم که اوشین مثلا بدکاره بوده، بعدن تو سانسور و این چیزا به نماد نجابت تبدیل شده. گفتن نه، اوشین هیچ ریگی به کفشش نبوده و نجیب زاده بوده و اصلا همچین چیزی نیست و کلی هم خندیدن. یعنی در واقع تایید کردن که نماد نجابت بوده. حالا من راست و دروغشو نمیدونم، ولی خب چیزی که به ما گفتن و چیزی که ما از قبل میدونیم اینه که اوشین بدکاره بوده و اینا اومدن با سانسور و دوبله تبدیلش کردن به یک نماد نجابت. یعنی ما به یه همچین کسایی طرف هستیم. مثلا اینجا هم سانسور دارن یعنی مثلا طرف شراب دستش میگیره توی صحنه، شرابه رو تو تلویزیونشون سانسور میکنن. خب کشور اسلامیه، فقط اینو، نه اینکه لباس لختی یارو رو. بعد میاد تو یوتیوب همونو میذاره، شرابه هم دستش میذاره، یعنی دیگه شرابه اونجا سانسور نداره. فرقش اینه. و سانسور اینجا هم وجود داره، ولی نه به معنی سانسوری که توی ایران هست. فقط من امروز سخنرانی کردم تون. چقدر خوبه که من زدم بیرون و خودم شدم. من تا زمانی که ایران بودم حتی نمیتونستم توی یوتیوب فعالیت کنم. که بازیگرای خانم توی یوتیوب فعالیت کنن بعدن یا شوخی داشته باشن، طنزی فلان، اینا نقشای خوبی بهشون پیشنهاد داده نمیشه. در صورتی که توی ترکیه حداقل من دارم میبینم که برعکس دوستای بازیگرمو که اینجا مطرح هم هستن دارم میبینم که کانالای یوتیوب دارن یا توی اینستاگراماشون هر جور دلشون میخواد شوخی میکنن، راحتن، خود واقعیشونن و همچنان سر کارهای خوبن و نقشای خوب بهشون پیشنهاد میشه. ولی اگه تو ایران بیای همچین کاری کنی هرگز دیگه نمیان بهت نقش خوب پیشنهاد کنن، اصلا که کلا دیگه نقشی نمیاد سراغه. این خلاصه‌ای بود از اتفاقایی که باید براتون تعریف میکردم. خیلی وقت بود که میخواستم تعریف کنم. مرسی که با من همراه بودین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. بای بای.